متاسفانه دوباره خبر محدودیت رمز ارزی برای ایرانی‌ها اومده، اما این دفعه از داخل اومدن گفتن که هر کد یکتا و غیر یکتایی تو صرافی‌های ارزی دیجیتال داخلی میتونه نهایت تا سالی 5000 تتر معامله کنه و داشته باشه و نهایت سالی 10,000 تا سایر ارزهای دیجیتال رو داشته باشه و نگه داره. من فکر میکنم حالا بیشتر هدفشون محدودیت روی تتره که مثلا میخوان قیمت دلار رو کنترل کنن، که حالا اون اصلا تحلیل‌های اقتصادی خودش رو داره که آیا این رویکرد موثر هست یا نه که بماند. ولی شما بتونید با سایر دارایی‌ها رمز ارزتون رو خریداری کنین. مثلا بیت بخرید، بزنید به ولتتون، اونجا سواب کنید تبدیل کنید به تتر، یا بزنید به صرافی خارجی حالا تترش کنید بزنید به ولتتون. بیشتر فعلا زوم اولیه‌شون روی تتره.